بسم الله الرحمن الرحیم. شروع می‌کنیم دوباره برنامه درسی. خب روز قبل تفصیل خواندم میشه. دست ریویو کنم که بکنم وقت کم شد. پیش بریم اگر سوال داشته باشه از دست روز می‌کنم سوال. تا میشه خونده بوده باشه و سوال جالب با خاطر بود که با وجودی که ECG نورمال است و تصور میکنیم که مثلا مریض شاید پرابلم نداشته باشه و در حالی که امکان داره یکی از خرابترین و بدترین سناریوها باشه که در سر پروسه ACLS یا احیای مجدد قلبی با او برمیخوریم به خاطر از اینکه یگانه جایی که ما نمیتونیم کمک کنیم و اینجا است زیاد کمک کننده نیست. خب نام شما بودیم فصل الکتریکال اکتیویتی و منطق شکلی برام گفت میگه که چی چرا پیدا میشه یا نه؟ همین دلیلی که این مشکل ایجاد شده شدت است. فعالیت خود الکتریکال وجود داره انجام شده و ریکارد شده اما خود قلب از نظر لیکویدیتی شما درست. کسی چیه؟ بسم الله الرحمن الرحیم. استاد فرمودن استاد درست است فعالیت در قلب وجود داره فعالیت میخانیکی قلب و خط نیست که بتواند از اینجا آنچه که ضرورت ما است فعالیت میخانیکی قلب است. آنچه که قابل مثلا زندگی ما را تضمین میکنه فعالیت میخانیکی قلب است. همین سیستول و دیاستول. درست؟ خب در این حالت قلب برق داره، برق تولید میشه، برق میاد، اما فعالیت میخانیکی نداره، سیستول دیاستول نمیشه. که به این ترتیب یعنی الکترو ما شما در اکسلار استفاده کرده بودیم برام الکترو مکانیکال کاپلینگ یا توامیت فعالیت‌های برقی و میخانیکی. فعالیت‌های برقی باعث فعالیت‌های میخانیکی شود، فعالیت‌های میخانیکی باعث ایجاد دینامیک در بدن ما شود. این دینامیک سرکولیشن بدن ما شود که خون به انساج بفرسته و خون دوباره که آبی مواد مضر یا استفاده شده است رو دوباره از انساج فرا بخوانه. به این ترتیب نامش رو دادیم سیستول دیاستول که این پروسه سیستول و دیاستول در حقیقت یک پروسه میخانیکی است و زمانی که در این پدیده هر مشکلی که ایجاد میشه عوامل مختلف از بابش براتون گفتم در اینجا برق میماند که سیستم برقی قلب مشکل نداره و این خود ثبت هم میشه اما مریض نبض نداره. نبض نشان دهنده فعالیت میخانیکی قلب است. یعنی آیا قلب فعالیت میخانیکی داره یا نداره؟ زمانی که نبض بود به این معنی که قلب فعالیت میخانیکی نداره. زمانی که فعالیت میخانیکی داره فعالیت برقی بدن ما نمیفرسته. روی دلیل است که نظر از دو کس نظر درست است و این به نام الکترومکانیکال دیسوسییشن پالسس الکتریکال اکتیویتی ما شما یاد بکنیم که یک حالت لایف تریتنینگ است و در حقیقت در این حالت مریض کلاپس است. کلاپس به معنی که دیگه دوران نداره، سیستم دورانی وجود نداره. پیش بریم گراف بعدی را ریویو میکنیم اما در هر مرحله که میریم بازم شاید تا روز آخر ما سر یک موضوعات زیاد تاکید بکنم براتون. ما الفبا را هیچ وقت فراموش نمیکنیم. اگر یک شاعر بسیار قوی شود، اگر یک نویسنده بسیار قوی شود، الفبا را باید فراموش نکنیم. الفبای این بحث ما بود که زمانی که شما با یک گراف سر میکنید نمره خطا چه میتونه دیگه نفته. الفبایی بود که اول میبینیم خود نام داره نداره اسپید و همه گفا را میبینیم تکنیکال پوینت از این مریض است یا نیست. بعد از اون استپ بعدی کار ما چیست؟ از اون شروع میکنیم. از اول شروع میکنیم. موجود پیر میپالیم. آیا میخوایم بفهمیم که اس انود در صحنه حاکم است یا نیست؟ درست است. بعد از اون آیا عضینات بطینات فعال ساخته اینا با هم یک رابطه خوب و رابطه با همی دارن که برای اترو ونتیکولر اسوسییشن یاد میشه. آیا این داره یا نداره؟ به این ترتیب ما شما از نمی تحلیل‌های خود و از اون منطقی که داریم بهترین بحث با شکل درستش پیش بریم. خب میایم روی گراف بالا تا اینو ایگنور میکنیم. اگه مثلا من گراف برای شما به اسکرین بیارم شما نمیشه 6 جای تمرکز داشته باشید. تا زمانی که ما روی یک موضوع تمرکز نکنیم یا کانسنتریشن نداشته باشیم ما هیچ وقت نمیتونیم که مثلا عدم خود به دست بریم. هوشپرک میباشیم از پیش ما همه چیز میره. روی همین دلیل است که بهترین روش تحلیل موضوعاتی است که شما اول کانسنتریتد باشید. متمرکز باشید روی چی؟ روی یک بخش. میایم از اینجا شروع میکنیم. خب در اینجا میبینیم موجی پی وجود داره. بله موجی پی است. شکلش درست است. ولتاژ و اکسس و گپایش هم صحیح است.
خب اینی فاصله پی با کیوارس تقریبا تا اینجا فکس است. این ایگنور میکنیم. تقریبا چی است؟ فکس است. سیکل تقریبا در حدود 3 مربع کوچک فاصله شده است. و در غیر از برای خود گیج جور میکنیم. گیج میکنیم که آیا درست است یا نیست. خب درست است. بنابراین خیلی چی است؟ اوزاینات فعال شده، بوتینات هم فعال شده، کیوارس وایت نیست. وقتی که رابطه اوزاین و بوتین، ای اوزاین، ای بوتین، ای اوزاین، ای بوتین، باز هم فراموش نکنید. پی نشان دهنده فعالیت اوزاینی، کیوارس نشان دهنده فعالیت بوتینات. اینا با هم رابطه فکس که داشتن، یعنی اوزاینات فعال کننده بوتینات است و فرمانده است، لیدر است. خب، حالا این رابطه درست است. بحث بعدی با چی میشه؟ پیش میریم همه چیز ما مکلف هستیم این تریس تا آخر یک ریویو بکنیم. چی شده؟ چون روز اول براتون گفتم که این محور زمان است. این محور چی است؟ ولتاژ است. هیچگاه این زمان نیست. این زمان او زمان نیست. یا زمانی است که در گذر است، قلب ما فعالیت کرده و یک ماشین رو ثبت کرده. این مقطع زمانی در این قسمت است یک مثل ساختمان‌های جالب یا موجای جالب می‌بینید. این موجای جالب اصطلاح ساده انگلیسی به نام بیزرشپ است. بیزرشپ به این شکل عجیب و غریب است. از این موجای دو طرف خود متفاوت است. نشان میده خب اگر این از اوزاینات بود، از بخش نرمال بود، پس این چی است؟ بنابراین به اصطلاح ساده ما توقع می‌کردیم که سعی کنیم تقریبا 1 2 3 هر 3 مربع باید ما یک موجه می‌داشتیم. شما تصور بکنید 1 2 تقریبا 3 1 2 3 یعنی ضربان قلب مریض در حدود 100 است. 100 بیت پر منت و تقریبا تا اینجا رگولار بود. اما در اینجا چی شده؟ در اینجا ببینید که 1 2 قبل از اینکه 3 مربع پوره شد یک موجه ایجاد شد. این موجه چند مشکل داره. اول قبل از وقت آمد. منتظر نماند که 3 مربع پوره میشد که در حدود 600 میلی سکند بود. 600 میلی سکند پوره نشده آمد. چیزی که قبل از وقت به و ما پیش از وقت میگیم. پیش از وقت در انگلیسی پریماتور میگیم. پریماتور. سیست؟ این پریماتور بود یا قبل از وقت. یک. دوم شکلش با شکل کیوارس‌های دیگه نمیمونه. با وایت است. به این معنی که از اتریوم نیست. اگر از اتریوم می بود وایت نمی بود. از کجاست؟ از ونتریکل است. دیگه پیش از خود موجی پی نداره. اگه پیش از این موجی پی میامد بازی میامد ما میگفتیم که این از اوزاین منشأ گرفته شاید از راه نادرست رفته باشه که کلان معلوم بشه. وایت معلوم بشه. بنابراین پی نداره میگم از اوزاینات نیم منشأ گرفته. وایت است میگیم که از راه سیام نرفته. پیش از وقت آمده میگیم پریماتور است. بنابراین نام میمونه این چی است؟ میگیم که پریماتور کجا؟ بیت است یا کانترکشن است نه؟ دو تا کانترکشن میگیم یکان شاید وی بی سی بخواد یکان جای وی پی بی بخواد سیست؟ پریماتور ونتریکولار بیت اور پریماتور ونتریکولار کانترکشن هرچی که شما نامشون میبرید از کجا منشأ گرفته؟ چطور میفهم بوده نیست؟ بخاطر که واید است و ایدگاه خودش نمیخواند ببینید؟ و ایدگاه خودش نمیخواند شکلشان با اون نیست اگر شکل از اون می بود و نزدیک میامد پیش از وقت میامد میگفتیم پریماتور ارشل کانترکشن از اوزاینات است اما میبینیم که نه اول پیش از وقت آمده چطور پیش از وقت به خاطر که این فاصله رو ببینید شما فاصله بین از این و زیر پریماتور است و بعد از اون شکل عجیب و غریب داره پیام نداره بعد پریماتور ونتریکولار کانترکشن اور بیت که مخففش اکثر شده ما به نام VPC ونتریکولار پریماتور کانترکشن اور VPB ونتریکولار پریماتور بیت یاد میکنیم خب حالا ببینیم گپ چرا مهم است برام شاید اگر ما شما مثلا سامپل بگیریم اسکرینینگ بکنیم و یک گراف نرمال براتون بگیریم ما در برنامه ECG که داشتیم همه شاگردان وظیفه میدادن یک گراف نرمال تون برین بگیریم بعد خودتون چی میبینید اطلاعش که ما مریضای دیگر رو تشخیص کنیم خود ما کنم پرابلم داشته باشیم ایگنور کرده باشیم امکان داره خدا ناخواسته در بین شما یک آدم یک WPW سندروم داشته باشه او کانجنیتال است ولی تصادف انسولین رو تشخیص بکنیم تشخیص منتظر بودیم که اسکول تاکاردی بریم رو تشخیص بدیم و این خاطر روی همین دلیل بود که ما ECG میگیریم اگر در این صرف هم گراف بگیریم شما یقین داشته باشید که شاید یک تعداد بالاتر از 90% تان اکستراسیستولای بوتئی دارید
یک پدیده فیزیولوژیک است. چرا؟ روز اول گفتیم که قلب ما هر نقطهش ظرفیت تولید سیاله را داره و ظرفیت زیرا داره که سیستم اصلی بدن ما که اس نود است او را بایپاس کنه، پخپل سر شوه و یک سیاله تولید کنه. اما پس اس نود کنترلش میکنه. مکانیزم نرمال اووردرایو سپرشن کنترلش میکنه. به این خاطر VPC یک پدیده نیست که خودمون خواست گراف یک از فامیل خودمون ببینیم، گراف مریض خودمون ببینیم و خطا شویم و سرش به سیلیس و به کجا بکشیم. یک پدیده نرمال است، میتونه اگر توجه نشود برای منتهی شود به یک ونتیکولار تاکیکاردی که لایف تریتنینگ است. به این خاطر با مقابله است. یک نرس یک دکتری که در اتاق مراقبت جدی کار میکنه بالای میز عملیات ساده است، وقتی که اکستراستولای بوتئینی شروع میکنه و زیاد شده میره و اینا که مریض میره دیگه به مرحله غیر قابل کنترل. حالا ما میتونیم کنترل کنیم اما با اونجا گرفت کنترلش با ما مشکل تر میشه. روی میتونیم است که این با ما مهم است. خب دیگه مریضتان خیلی چی است؟ خیلی همه به این نظر تیر دویزی ونتیکولار پریماتور کانترکشن است. صرف تفاوت دیز دو تا عزیز که امکان داره یک دانه به و سیستم اصلی بدن ما دوباره اینو کنترل کنه. امکان داره دو دانه از پیشش بره، دو دانه پشت بره. با سیستم بدن پس یا سیستم نرمال ما دوباره کنترل به دست بگیره. امکان داره مثل اینجا بود سه دانه بره باز سیستم نرمال کنترل به دست بگیره. امکان داره سیستم نرمال هیچ کنترل به دست نگیره. بدترین سناریو همیست. اگر سیستم انتقالی یا برقی نرمال بدن ما نتونه دوباره کنترل به دست بگیره، در حقیقت قلب به جای اینکه اس نود کنترل شود از یک مرکز یاغی که به نام یک اکتاپیک یاد میشه کنترل میشه یا سبسایدری اسم که به این ترتیب از کنترل مبره و اگر شما تصور بکنید بره نامش میمونیم ونتیکولار تاکیکاردی. اگر پیش بره ونتیکولار فیبریلیشن ارست. بران در این مرحله باید ما متوجه باشیم. بران یا نام داره در مجموع اینمی یارا که شما میبینید به نام VPC یا ونتیکولار پریماتور کانترکشن یاد بکنیم یا پیت و اگر این بود اشکال مختلف داره. اگر یک دانه بود ایزولیتد VPC است. امکان داره یک انسان نرمال هم 5 دانه فی دقیقه یا کمتر از 5 دانه فی دقیقه داشته باشه. خصوصا زمانی که شما تشوش الکترولایت داشته باشید، خصوصا شما وقتی که عصبانی باشید، خصوصا زمانی که شما بیخواب باشید، امکان داره شما یک دوای ریزش استفاده بکنید، کافئین داشته باشه یا چای بگیرید یا کافی استفاده بکنید. نوشابه انرژی که در افغانستان فعلا اون از جمله اصول اساسی زندگی ما شما شده. مادرای سرسفید و پدرای سفید و تکلیف‌های قلبی کسی مریض ما پیش اومده که میگه 2 کارتن به زیر چبرکت ماندگی است. با مریض هم بایپاس شده، دیابت است، دیابت هم کنترل نمیشه. هند و پاکستان و امریکا میره اما کسی پیش دکتر نگه چی میخوری؟ دوا اینسولین میشه، تابلت میشه، 4 تابلت میشه، 3 تابلت میشه. در حالی که اپروچ آسان نیست. اما پرسانش کنید چی میخوری؟ انرژی ریشه. چرا میخورید؟ وقتی تلویزیون میگه که او بر شکر نقصانه. متوجه هستید؟ الان ما چی کنیم؟ کاز مپالیم. امکان داره نوشابه انرژی استفاده بکنه. پورا قطع میکنیم میرفع میشه. خب این میتونه ایزولیتد باشه. میتونه 2 دانه پشت باشه. اگر 2 دانه پشت بود با هم بودن کپل میگه. کپل یا کاپلت. جوره ایزی جنجال داره. چرا؟ اگر یک دانه باشه و بدن کنترل کنه، خب میگم ببینید یک دانه تا زمانی که خود بی‌نظم ایجاد شده بدن پس کنترلش کرده. اما در اینجا 2 دانه از پیش سیستم نرمال بدن ما رفته. پشت آمده. در اینجا بدتر شده. 3 دانه پشت رفته. چانس وجود داره که کاملا از کنترل سیستم نرمال انتقالی و تولید سیاله بدن ما خارج شود. بران این به نام کاپلت و این به نام تریپلت یا سلفو ریتم یاد میکنن. در حقیقت بیشتر از 3 به نام ونتیکولار تاکیکاردی یاد میکنیم. اگر یه از کجا منشأ گرفته؟ از ونتیکل. اگر امی تیز بود و سرعتش رو ببینید حدود تقریبا 200 است. زمانی که سرعتش 200 است و از ونتیکل منشأ گرفته 200 تاکیکاردی میگیم. و اوی که از ونتیکل منشأ گرفته ونتیکولار تاکیکاردی میگیم. بران more than 3 consecutive VPC را ما شما چی بگیم؟ برام ونتیکولار تاکیکاردی یاد میکنیم یا 3 VPC پای در همه پشت و بیشتر رو برام ونتیکولار تاکیکاردی یاد میکنیم. حالا اگر که پارا جمع بکنیم میگیم این در حقیقت VPC است که به شکل ایچ به شکل کاپلت و ایچ به شکل سالوو ریتم آمده که باید این قابل شاک نیست، شاک نمیتیم اما متوجه می باشه. امکان داره یک الکترولیت دیستربنس، تشوش پتاسیم یا گرفتن یک غذاها یا اینکه مثلا مریض سیسیو بستر از دوپامین میگیره. دوپامین میتونه VPC ایجاد کنه. شما در دوز رو باز توجه کنید و متوجه مریضتان باشه.
خب اما این کدام نوع ریتم است؟ ریتم است که شاکبل نیست یا شاک نباید بگیره. خب پیش بریم بس دیگه صورت دیگه و بس دیگه. خب مریض میبینیم اینجا باز انالیسیس میکنیم. خب اینجا میبینیم دو سلاید بر شما آوردیم. باز سلاید جالب است. اگر استپ با استپ اپروچ بکنید ما وجود اینا داریم کوتاه گپ میزنیم. موجود پی نیست. کیوارس وجود داره بله اما بیزر شیپ است. اون چیزی که ما میگفتیم یعنی بیشتر از 100 میلی سکند است. یعنی 0.1 ثانیه بیشتر است. خب چطور میفهمیم؟ به خاطر اینکه تقریبا 3-4 مربع خورده گرفته. هر مربع خورده ما 40 میلی سکند است. تقریبا ببینید شما اگر اینجا تا اینجا حساب کنید 1 2 3 تقریبا 4 160 میلی سکند دیوریشنش است. دیوریشنش از اینجا بگیریم تا اینجا. خب واید است کیوارس پی نداره. اسپیدش هم در حقیقت اگه حساب کنیم 300 150 175 60 حدود 60 است. با کیوارس درست نمیمونه و دیگه اینطور نشان میده یا اوزاینات هیچ نوع فعالیت برقی نداره یا فعالیت برقی اوزاینات در داخل کیوارس دفن شده. امکان داره در این قسمتش در این قسمت دفن شده باشه. بدان چیز نرمال نیست. بر اساس تعریف اریتمیا از سنود باید منشأ میگرفت، از رای صحیح میرفت و تعدادش هم نرمال میبود. این نه از سنود منشأ گرفته چرا اگر منشأ گرفته کجاست با پی. اگر از رای صحیح رفته چرا واید است. به این خاطر میگم که این در صورتش اگر نیست. درست است؟ و به این ترتیب تا پایین ببینید. در اینجا کیوارس پی نداره قطعا پی قطعا وجود نداره و تقریبا اینجا ببینید ضربان قلب شاید حدود 20 تا 40 باشه. الان خیلی بلند چی هستی؟ کامپلیت یک سوال نظر داشته است کامپلیت هارت بلاک. خب دیگه چی میگن؟ کسی میگه جنکشن ریتمس بخاطر که اما در جنکشن ریت واسه یک موضوع است که کیورس یادتان باشه زیاد وایت نمیشه. اگر جنکشن ریت میگه با ابرنسی باشه امکان داره نه اما جنکشن ریت همیشه قسمی باشه که چون از جنکشن که منشأ میگیره کیورس باید وایت نباشه و ما شما دیگه تو بس فکر براتون بسیار ساده‌تر مثلا یعنی اس ا نوت انتر نودال پاتویز اینجا ای وی نوت بندل ایس left bundle branch right bundle branch صحیح وقتی کیورس anterior fascicle و posterior fascicle وقتی کیورس وایت میشه که از اینی چهارا اون طرف باشه یادتون وقتی که از راه نادرست به اگر شما یک سال از اینجا تولید شود از راه صحیح میره هیچ وایت نمیشه. جنکشن همین قسمت است. از قسمت جنکشن اگر منشأ بگیره کیوارس وایت نمیشه. چرا؟ صحیح که از به جای منشأ گرفته. اما از راه صحیح میره چرا وایت شود؟ اول سوال شاید بپرسید چرا سوال نمیکنید؟ چرا از اینجا منشأ بگیره کیوارس وایت میشه؟ سکن نورمالی دو راه برای رفتن به آخرین قسمت‌های قلب وجود داره. یک سرک‌های عمومی و شهرها است. شهرها یا هایوی که در اونجا شما میتونید به صورت 200 موتور دوام بدید. یکی رفتن از کوچه است که از 40 زیاد دوام داره میتونه. ساختمان نرمال مایوکارد بدن ما شما میبینید اگه شما در نظر بگیرید قلب سیستم انتقالی به خاطر اینکه که سیاله داری و زودترین زمان یا به اسرع وقت به تمام قسمت‌های قلب برسه و تمام قلب همزمان تخلص کنه. Speedy contraction and synchronized contraction. آل ببینید در قسمت زمانی که یا بلاک باشه بند باشه سیاله از یک حجره به دیگه حجره میره. شما فکر کنید یک عضله مایوکارد است ما نرمالی توسط کیبل تا 70% برق میره و به خاطر تمام حجرات خودشون برق خود مستقیم میگیرن اما اگر این بلاک شد از این حجره به این از این حجره به این میرسن صحیح که میرسن اما با سرعت بسیار کم. زمانی که سرعت کم شد زمان چی میکنه زمان زیاد در بر میگیره. به خاطر از کیوارس چی میشه واید میشه. اگه شما کیوارس واید دیدین دلالت به این میکنه که انتقال سیاله در عضله قلب بسیار سلو صورت گرفته. چی شده سیستم انتقالی سلو شده چرا سمتر در نظر نمیگیرید سیستم انتقالی سلو نشده سیاله از طریق سل تو سل کانتکت شده است راه نادرست رفته با اون خاطر از راه کوچه ها رفته و کیوارس چی شده واید تر شد. بعد ببینید وقتی شما دیگه سرعت قلب 20 دیگه سرعت قلب 40 تا 100 اینه به نام ایدیو ونتریکولار ریت میکنه. چی معنا میده؟
چرا ونتریکول تکاردی نگفتم براتون؟ به خاطر که درست است از استنود منشأ نگرفته یک، از بطینات منشأ گرفته. با بطینات هم از کجا منشأ گرفته؟ پایین‌تر است قسمت بایفورکیشن هیست. یا از لب بندل یا از رایت بندل موضوع رو میتونیم شما تعیین بکنیم، صد بس میکنیم چون بس بسیار زیاد طولانی میشه. اگر اینمی ضربان قلب 120 می بود ما اینو ونتریکول تکاردی میگفتیم. اما ببینید ناکسر بایزر است، از بطینات است، سهل از بطین منشأ گرفته اما تاکیکارد نیست. برای میتونیم بگیم ونتریکول تکاردی. میگیم ونتریکولر اکتیویتیز، ونتریکولر بیت است. ای هر قدر که از قسمت بالا و پایین برین، روز اول براتون گفتم که اس انود 60 تا 80 مرتبه فی دقیقه، جنکشن 40 تا 60 مرتبه و با مثل هر قدر که دور میره پارکنج امکان داره 20 مرتبه در یک دقیقه ظرفیت تولید سیاله را داشته باشه. بنابراین هر قدر کیوارس واید شود و هر قدر سرعت قلب کم شود نشان میده که از دورترین قسمت سیاله منشأ گرفته. ببینید ساده است، فقط این شطرنج رو یاد بگیرید، بسیار ساده است. به این معنا در اینجا امکان داره از قسمت مبدا یا منشأ لب بندل یا رایت بندل منشأ گرفته باشه، در اینجا از قسمت‌های آخرش در صورتش ریت ما ریت ونتریکولر است و به خاطر ایدیو ونتریکولر ریتم یا ریتم داخل بطینی که هنوز تاکیکارد نیست، اگر می ضربان قلب تیز شد میشه ونتریکولر تاکیکارد. این شاک کار نداره، شاک کار نداره، این فقط جستجو کار داره. وظیفه ما نیست که حتما شاک در دست ما باشه و همگی ما شاک داره بریم. وظیفه ما است که دریافت کنیم که در این دو احتمال وجود داره، چیز یادی نیست. در این احتمال است که اینی پروسه و این پروسه پیشرفت کنه که بره به طرف استاد شدن. برادیکاردی بدتر از تاکیکاردی است. برادی اریتمیا بدتر از تاکی اریتمیا است. اگر قلب از اینجا به اینجا رفت، از اینجا میره به طرف استاد شدن. استاد شد باز چه میکنه؟ به این خاطر این جستجو کار داره، پالیدن کاس کار داره. چی سبب شد که مریض ما به اینجا رفت؟ چرا به اینجا رفت؟ شاید دیوکسید زیاد، شاید دوز زیاد بیتا بلاکر داده باشه. قلب استنود بلاک کردن، حال از یک جایی که بطین یک دیسچارج ایجاد میشه. خب در صورتش اینی قابل شاک نیست اما قابل تشویش است. قابل تشویش چراست؟ امکان داره دو سرنوشت ای مواجه شود. سرنوشت اول ضربان قلب بسیار تیز شود، نامش بانیم ونتریکول تاکیکاردی. ضربان قلب بسیار سلو شود، نامش بانیم اسیستولی و ارست. به اون خاطر در اینجا مریض شاک کار نداره و مریضتون چی کار داره؟ که جستجو شود، پالیده شود و سببش اصلاح شود. خب پیش بریم. در اینجا ببینید بدتر از اون چیز. اگر سر سلاید بحث بکنیم روز زیادتر میشه. در اینجا ببینید دکتر باز هم انالیسیس میکنیم. یک مریض شاید باشه که یقینا دیگه نفس نکشه، گراسپینگ باشه، تنفس درست ندارن، فشارش تعیین نمیشه، نفس تعیین نمیشه یقینا. در این حالت شما میبینید که موجی پی وجود نداره. در حقیقت اینی در مجموع از همینجا تا اینجا یک کیو آر اس است. شاید هیچ تیش هم کیو آر اس و یا در مجموع اینم یک کیو آر اس که منشأ گرفته. ضربان قلب هم اگر ببینید شاید 10 بیت در هر دقیقه کمتر از 10 بیت در هر دقیقه باشه. و این دیگه چیزی نیست که بتونه مریض زنده نگاه کنه. این دیگه چیزی نیست که بتونه دینامیک کافی را ایجاد کنه، سیستول دیاستول کافی را ایجاد کنه و مریض سروایو کنه یا زنده بمونه. بنابراین این ریتم آخرین ریتم است که قلب تلاش میکنه، استراگل میکنه، جان میکنه که خود دوباره زنده نگاه کنه و ضرورت متابولیک بدن تامین بکنه. اما نمیتونه. این رو به نام ایدیو ونتریکولر ریتم یاد میکنیم. اگونال ریتم یاد میکنیم. اگونال به اصطلاح مدری ما شما ریتم قرب الموت قبل از مرگ. این در حقیقت در این حالت مریض فشار نداره، نفس نداره، دارد گراسپینگ است و به خاطر است که استپ بعدی ازی میره به طرف. خب میریم میگیم چی شد خیلی بالاخره این گراف اگر دیدیم در حقیقت گرافش نشون میده اسنود دیگه فعال نیست. تا خود اون زمانی که اسنود فعال نبود قسمت جنکشن شروع میکنه، جنکشن هم نتونست سیل تولید کنه. مطمئن حالا خودش میخواد زندگی بخور نمیر داشته باشه. رو به دلت کی رو بنام ایدیو ونتریکولر ریتم میکنه، ریتم بطینی است و یک حالت وخیم نشان میده و این حالتشون برام اگونال ریتم میکنیم که یک حالت قرب الموت یا قبل از مردن است. یقینا این پدیده میتونه منتج شود و این پدیده بسیار خطرناک که با وجه دیسچارج کارایی نداره و ما شما دو دیوایس هم میتونیم در سر پروسه ECLS استفاده بکنیم. یکیش کم کننده ضربان قلب، دوم زیاد کننده ضربان قلب. زیاد کننده ضربان قلب نامش می‌بینیم پیس میکر. ما در اینجا امکانات داریم. پیس میکر تمپوری برای مریض میتونه ترانس توراسیک باشه، ترانس کوتانیوس باشه
یا از طریق جلد باشه که شما تنها پدار وصل کنین. این ماشین دیس شاک هم داره امکانات و مریض او رو در پیسینگ ببرین که مریض برق بده از بیرون اگر شما امکانات اینوازیو ندارید و یا اینکه وایر داخل کنین به شکل تمپوری داخل قلب و قلب از بیرون برق بدین و سبب زنده ماندن مریض شود. هر دو امکان وجود داره. ما میتونیم شاک بدیم داره وظیفه ما است که سلو بسازیم، ما میتونیم تیز بسازیم، ما میتونیم جنریتور مصنوعی برق در قلب مریض بگذاریم که نامش هست پیس میکر. کی پیس میکر میتونه از طریق جدار خود سطح جلد باشه که برای سب کوتانیوس و ترانسکوتانیوس میگم، ترانسکوتانیوس پیسینگ یا انتراکاردیاک پیسینگ. هر دوشو ما میتونیم بکنیم. خب پیش بریم دی گراف میبینیم. در این گراف شما ببینید باز اونجا اگنور کنیم پوش نگردیم. بیاید یک قسمت در اینجا موجی پی وجود داره کی وارث ما درست است شکلش، تی وجود داره، فاصله است، باز پی است، باز کی وارث است، باز اما ببینید همه چیز نرمال است. پی انتروال ما نرمال است. ضربان قلب حساب میکنیم 300 اگه اینجا بود 300 اگر اینجا بود کی وارث دیگه ما 150 اگه اینجا بود 100 و می ترتیب پیش بریم. شما ببینید ضربان قلب بسیار کم از دیگه 300 150 100 75 60 50 40 و کمتر از 40 بیت پر منت. در حقیقت تا این لحظه که ما چیزی میبینیم اون طرف یک ساینس برادیکاردی است. ساینس برادیکاردی است. تو شما خودت تصور بکنید. بطینات منتظر میمانه که شاید این برقی با خروره میری که از بالا میاد کمک زیادتر شد. مریض فلک تشوش الکترولیت هم داره که به یالت رفته. اما زمانی که میبینه که دیگه اصلاح نمیشه یک دفعه میره که بطینی شاید ابتدا با یک اکستراسیستول ساده وی پی سی ساده شروع کنه. متوجه هستید؟ نورمالی ما شما گفته بودیم که بطینات میتونه در حدود 40 از 40 پایینتر یا از 60 پایینتر سیاله تولید کنه. اما خود بطین در حدود سیاله بسیار از ظرفیت بطینات که در پایین شود. تا اینجا نورمال است. یک دفعه یک اکستراسیستول بطینی شروع میشه و از کنترل سیستم انتقالی ما مبراه. بدان آن شما تصور بکنید. آیا اینجا پی رو میبینید؟ نه خیر. پی وجود نداره. پی است؟ نه. رابطه پی که نباشه. رابطه شاید پی باشه. در داخل کیوارسا دفن شده باشه. خب وقتی که پی نبود پی آر انتروال وجود داره؟ نه خیر. نداره. کیوارسا چه قسم است؟ کاملا واید است. این کیوارسا شما سعی کنید؟ این کیوارسا شما سعی کنید. شکلش با او میمونه؟ نه خیر. بیزر شکل است. برای وی پی سی است. اما وی پی سی گفته نمیتونه میره چون این دیگه کاملا قلب تحت کنترل یک سیستم دیگه است. بدون میگم از کجا منشأ گرفته خود بود؟ از بطینات. ضربان قلب چقدر است؟ اگه فکر کنین 300 یا 250 تا 300. خب از 120 که بالا شده بود چی میگفتیم؟ تاکیکاردی. تاکیکاردی کجا؟ تاکیکاردی ونتریکولر. بدون نفس بود یک ونتریکولر تاکیکاردی. چرا ونتریکولر تاکیکاردی است؟ تاکیکاردی بطینی میتونه مونومورفیک باشه یا پلیمورفیک باشه. چی معنا میده مونومورفیک؟ مونومورفیک تمام از یک شکل داره. و یاد اسلاید بعدی خودش دیدن که یک قسمتش یک شکل، یک قسمتش یک شکل دیگه. این منطق از چیز تاکیکاردی از یک نقطه شروع شده. حالا درست است که اس انود دیگه لیدر نیست. جنریتور قلب نیست. قماندان قلب نیست. یک نقطه دیگه در بطینات کنترل به دست گرفته سیاره تولید کرده. اما یک نقطه با مخاطر است که به نام مونومورفیک یاد میکنیم. از یک نقطه شروع شده و فرمش هم یک شکل است. خب اما تاکیکاردی است. این تاکیکاردی اگر چون ما بس سی لیست بس سی جی نیست. اینو ما به خاطر رفرش شدن شما دست دادیم. اگر در حالت مریض فشار نداشته باشه، استیبل باشه از نظر همودینامیک دیسی شاک بدید. اگر مریض فشار داشت استیبل بود طرفتون میدید چانس بدیم فارماکولوژیک مانیپولیشن میکنیم. با دوا میخوایم کرد. ما امیدوارم لیدوکاین، مگنیشیم، اسلاید تشوش الکترولیت‌ها و سمپل مور هرچی که باشه. خب در غیر از اون یا مثلا شاید امید بیز یک دوا پیدا شده باشه، دوا استارت میکنیم پس همه چیز خوب بشه. در صورتش اینمی حالت برام چک میکنیم وی تی یا ونتریکولر تاکیکاردی داریم. خب منطق پیدا شدنش هم است. اینجا ما وزینات داریم. حالا سیستم اصلی بدن ما فیل شده. یک فوکس در بطین فعال شده و به شکل دوامدار در حدود 300 سیاله فایر میکنه و استناد مجال زیر نمیته که سر بالا کنه. بدن این رو به نام چی میکنیم؟ ونتریکولر تاکیکاردی. منطق پیدا شدنش چیز
از یک نقطه اگر یک دفعه زیش شما یک دفعه زیش شما بازو میشه پلیمورفیک ونتریکولار تاکیکاردی. در مونومورفیک از یک نقطه سیاله منشأ میگیره و سیاله فایل. در صورتش اگر ضربان قلب 300 باشه شما یقین داشته باشید مریض فشار نمی داشته باشه. هر قدر سرعت ضربان قلب زیاد شود با مو اندازه فشار یا همودینامیک مریض چی میشه؟ استاب میشه. خب پیش بریم گراف دیگر رو نظر میگیریم. اینجا سعی کنید تا این شاید هر چی بوده ما نمیفهمیم چی بوده. اما دیگه سعی کنید شما این گراف تفاوتش با این گراف دیگه همه چیز نرمال است. یک شکل است. نرمال نیست، یک شکل است. اما دیگه ببینید درست است که پی نیست، پی آر اینتروال وجود نداره، کیو آر ها هیچ است با کیو آر اس نمیمونه. اما مشکل دیگر کجاست؟ که در یک فاصله زمانی شاید حدود سعی کنید این هر کدام از این یک ثانیه است. یک دوست در ظرف 5 ثانیه پایین رو از شما چی رو می‌بینید؟ در اینی هر 5 مربع بزرگتان 1 2 3 4 5 با کمپانیایی که کاغذ ECG رو جور میکنن اینو براتون خط کشیدن، خط بالا بردن که نظر زمان اینی یک ثانیه است. اینی یک ثانیه است، یک ثانیه است. تقریبا 1 2 3 4 5 6 اینو در دقت یک ثبت فعالیت برقی قلب در 6 ثانیه است. چطور میفهمیم؟ چون محور زمان است و این هر کدام یک ثانیه است. سابق ما شما در یک ثانیه تقریبا در حدود 1 تا 2 بیت داشته. اما ما در هر ثانیه شما ببینید در حدود 1 2 3 4 تقریبا 4 بیت داریم. خب اوش کار نداریم. چیزی که مهم است که پی وجود نداره، میگیم که سنود دیگه اصلا حاکم نیست. پی آر انتروال وجود نداره، رابطه اوزین بوتین با هم نیست. پی پیش از کیو آر اس نیست، میگیم بوتین دیگه تحت کنترل اوزینات نیست. تحت کنترل سیستم اصلی بدن ما نیست. ونتریکولار تاکیکاردی است. اما چی است ونتریکولار تاکیکاردی؟ آیا از یک محرک منشأ گرفته سرانه؟ از یک محرک اگر منشأ میگرفت باید ما یک شکل کیو آر اس ها می‌داشتیم. یا به این شکلش یا به این شکلش یا به این شکلش. شما ببینید یک شکل، دیگر شکل، دیگر شکل و هم دیگر شکل. بدون وقتی که شکل چندین باشه کلمه پلی را استفاده میکنیم یا پلیمورفیک. پلیمورفیک یا چندین شکله. منطقش چیست؟ سیاله از جایهای مختلف منشأ گرفته و آل قسم شده که یک دفعه این قسمت چند تا برق فایل کنه، باز این قسمت فایل کنه، باز این قسمت فایل کنه. به ترتیب هر نقطه قلب ظرفیت از این داره که پیسمیکر یا ابو کنترل کننده قلب باشه. چرا بدتر از حالت پیشتر است؟ سعی کنید در اینجا ببینید. درست است که کنترل از مرکز برآمد با یک میراق دیگه غیر قانونی رفت، اما یک میراق غیر قانونی تمام قلب کنترل میکنه. اما شما در اینجا ببینید هر نقطه چندین میراق غیر قانونی وجود داره یا تولید سیاله وجود داره. مولکول توایفی است. روی میدل است که اینه به نام پلیمورفیک ونتریکولار تاکیکاردیات میکنن و منطقش هم همینطور است. اینجا دست بکشید که امکان داره یک دفعه چند بیت از اینجا امکان داره هر نقطهش رو بالاخره این منتج شود به یک جایی که هر نقطه بطینات مرکز تولید سیاله شود و نامش رو بانیم ونتریکولار فیبریلیشن که بازو یک حالت ارست است. فهمیدش دو کسب هر قدر پیش میریم حادثه از بد بدتر شده میره و هیچ کار نگذاریم که حادثه اول با حادثه دوم مونومورفیک پلیمورفیک شود. پلیمورفیک باز پدیده بدتر دیگه‌اش بود. اینو برام چت میکنن پلیمورفیک ونتریکولار تاکیکاردی که اشکال مختلف شما در اینجا میبینید. در اینجا شکل بدتر است. با شکل منظم میراقات چنین میشه. تفاوت از این دوستان عزیز، تفاوت از این با این سلاید چی است؟ در پلیمورفیک در حقیقت ما ونتریکولار تاکیکاردی رو به دو کاتگوری تقسیم میکنیم. مونومورفیک، پلیمورفیک. پلیمورفیکش باز به خاطر تخصصی تر شدن میگم خب پلیمورفیک ساده ای که اینسیدنتالی سیاله از هر نقطه تولید میشه و اویی که به شکل پروگرام شده ای بیت سیاله و این سبب میشه که شکلای مثلا چی تکرار شد. تورسو دیفایند چی معنا میده؟ مثل همون یک نوع رقص چیه که دور میله رقص میکنه. در وقتی که شورا رواج است از میله با کم میگیرن و دور خورده میرن. این دقیقاً همون تو معنا میده. پایین چیز دیگه. پایین بیزلاین است. بیزلاین ECG یک دفعه پایین‌تر از بیزلاین، یک دفعه بالاتر از بیزلاین، یک دفعه دستر خود بیزلاین. با خاطر میگم تورسو دیفایند. دور خوردن به دور همون اکسس دیگه چیز خط مستقیم ECG است. این به جای اینکه که مستقیم به این شکل میبود، حال یک دفعه بالا، یک دفعه پایین و یک دفعه با اشکال مختلف این ثبت میشه. کی رو برنامه چیت میکنیم؟ این جمله
پولیمورفیک ونتریکولار تاکیکاردی و نام خود چیشم تورسو دپاینت است که یکی از بدترین حالات است. یقین داشته باشید تا کسی با مدرجه بتان نمیم گریلی شاک ندهید. این حالت است که مریض حتما کلاپس است. در ضربان قلب بیشتر 300 تا بیشتر از 300 است و به این خاطر است که یکی از کیسایی است که میتونه منتج به عرض شوه و این در حقیقت کلاپس است و میتونه که عرض بده. این به نام ونتریکولار تاکیکاردی تورسو دپاینت یاد میکنه که از جمله کیسای بسیار بد است و معمولا باید ما چی بدیم؟ شاک بدیم. این یک گراف دیگه است. باز هم مریضتان شاید حالت شوریش خوب نباشه، ما دو چیز باز هم تشخیص فکر بکنیم: شاک و کوما. شاک هم که مریض فشار نداشته باشه، کوما هم که حالت شوری نداشته باشه. این دو تا با هم تفکیک کرده بتونیم باید. اینطور نشه که مریضی که فشارش 180 است، 150 است، شعور نه، حالت شوریش مختل است، ما باید بگیم شاک است. نه شاک نیست، او کوما است. یک مریض استروک مریض کوما است، یک مریض متابولیک استروک کوما است، یک مریض هپاتیک کوما است. همه فشار داره، ما شاک گفته نمیتونه بشه. خب یک مریض نه پیشتون حالت شعوریش خراب است، مختل است. شما در گراف دقیقاً چیزی میبینید. شاک بده منه. چند نفر طرفدار شاکش است؟ حالت شعوری خراب است، مختل است. باز بخیر این سیریزی که ما شما خواندیم میبینید که نو پلس، نو برید، نو کانشس. مریض ارست است. دوباره شاک بده، سی پی آر کنید. دقیقاً زوده میکنید. ولی مریض شاک است. این مریض انکانشس است. چی میکنید؟ چند نفر طرفدار شاک شد؟ چند نفر طرفدار شاک نیست؟ به طرف نباشید. یا این طرف یا اون طرف. یا در پوزیشن یا اپوزیشن. به طرف نه. طرفدار شاک کسایی که نیست. خب کسایی که این بالا نکردین چی میگه؟ دارش کنه. چی کنه؟ خب کسایی که طرفدار شاک شد دا کسی گلو کنه. سوال نظر به ایجاد پارادیت است. اگر مریض بیف باشه و انکانشس باشه نه من یه گرم کار دارم. ما ببینید چی کار دارم. ما کیز بیس اپروچ میکنیم. پرابلم بیس اپروچ میکنیم. و همین چیزا ما کارمان داریم. سرکار شما که از این گپ است. شما نمی مریض داره. میگه چی کار دارم؟ ما ببینید ما نمیفهمم چی است. میگه همین شاک میتونه نمیتونه. ما ماشین بعد باید شاک. فرد مریض جات میشه. فرد وقتی مریض پرداخت شو انکانشس به این مورد مریض بیف است یا بیکت است. الگپ مهم است که ما هیچ وقت سر گراف حساب نمی‌کنیم. اول وقت می‌بینیم اولین کار می‌کنیم نبض مریض. کدام نبض مرکزی؟ زیست کارشی می‌کنیم. وقتی که نبض رادیال کار داره مریض وید رادیال پالس داشته باشه، امکان داره بچه لاکولیژن داشته باشه. چه حساب کنیم؟ نبض کارشی رو می‌بینیم، کانشس مریض رو می‌بینیم، تنفسش رو می‌بینیم. اگر او جور بوده چون مریض شاک بده. موسیقی یک آرتیفکت است. مریض باز خودش شور داده، اختلاط داره، مریض که اختلاط داشته باشه متأثر حالت پیدا می‌کنه. فهمیده شده به خاطر این یک وجه بالا بر تنش کردیم که ایرگولار کانتراکشن است به خاطر که تقلصات عضلات اسکلتی سبب ایجاد انجیونای برفی شده توسط ماشین ثبت شده و بیزلاین بالا و پایین رفت. اینو واندرینگ بیزلاین میگیم. با شما چیزی که خوانده برام واندرینگ ریتم یا واندرینگ پس میگه که ما دیروز ما کیس داشتیم. واندرینگ بیزلاین است. یک دفعه سی جی بالا باشه یک دفعه یه صورتی که مریض شور خورده حرکت داره نارام است مریض تب داره مریض هیجان داره از یاد میگه. با خاطر این به نام آرتیفکت خوانده با شما دو روز گفتم براتون دو نمونهش براتون آوردم. او امکان داره آرتیفکت اتریال و یا ونتریکولار که میتونه اکسترنال میتونه اینترنال باشه. دلایلش میگه براتون اشاره کردیم که میتونه این سبب ازش شود. خب پیش بریم. اینجا یک گراف است ببینید ای و در اینجا باید فکر کنید این پروسه را تعقیب کنید. زمینش کار تعقیب ما تکرار بکنم. امیر هم که دیدین این را ایگنور کنید، این را ایگنور کنید، اینجا را ایگنور کنید. از همینجا شروع کنید. آیا موجود پی است؟ نداریم. آیا پی با وقتی که نیست پی آر انتروال هم خیلی نیست. وقتی که پی نیست بوتاینات دیگه کنترل کننده بوتاینات نیست. شکلی که وارد شدن شکل درست است نخیر. یک شکل عجیب و غریب است. بیزر شپ است. بران این شکل از بوتاینات است. و آیا کدوم پیتا می‌بینید که دیگه بدگی خود پاره؟ هیچ کدامش به هیچ کدامش نمی‌مونه. شما پیشتر پلیمورفیک دیدید. در پلیمورفیک باز یک توجه بکنید. ببینید حداقل این منطقه با خودشان میمونه. درست است که به این نمیمونه. اما اینجا ببینید یک دو سه بیت که بدگی خود میمونه. این ونتریکولار تاکیکاردی پلیمورفیک بود که از یک ساعت و دیگه ساعت سویچ میشد. متوجه شدین؟ یا مثلا این ساعت یک دو سه بیت به دیگه خود میمونه. در اینجا یک دو سه چهار بیت به دیگه خود میمونه.
بی خود گفته بودیم که توسط پایین جا ورتیکال تکراری، اما دیگه ببینید هیچ سیاله و هیچ سیاله نمیده، هیچ شکل کیوردز به هیچ کدومش نمیمونه. یکی به دیگه خود قطعا شباهت داره. اینو میگن بیت تو بیت واریشن. بیت تو بیت واریشن. خب بیت تو بیت واریشن. و دیگه هم سعی کنید تفاوت چیست؟ یه کیوردها کمک برجسته، یه کیوردها کمک مثلا کوچکتر، امپلیتود یا ولتاژ خرد شده. و شاید شما یکی ببینید که فقط یک بیزلاین اسولیشن باشه. بله، هیچ خود بود برای و ساده یک مثال دیگر رو براتون اینجا آوردیم. فکر کنید یک مریض است، پشتم بستر است، سینه‌اش درد میکنه یا چست پین داره. خب چست پین داره، در این گراف پایینی ببینید پی هست، کیو وارس هست و اینی هم تی است، اما به حساب پروفشنال اگر فکر کنیم استی دپرشن داره. مریض است که 20 پیش ما بستر است. این مریض بستر است، متوجه شید. به خاطر برای مریضا باید پایواز مریض فکر میکنه یا مانیتورها که بالا سر مریض بسته کنه. همین صداش خوش دکترامه و میخواین از پیش ما پول وارد کنه. اما نخیر. هر لحظه امکان داره مریض اینطور باشه برای خودت تو شود. این تصادف انسیدنتالی دیتکت شده در جریان پروسه مانیتورینگ. اگر شما در این مرحله متوجه مریض باشین، به خاطر ما یک برنامه داریم در سی سی یو ما. اگر تا کسایی که میخواستن سی سی یو رو ببینید، اگر فوکس ببینید، حداقل در شفاخانه شما کار میکنید، یک ایده براتون شود. ما قسم تریاژ میکنیم که نرس استیشن یا نرس کانتر یا دکتر کانتر ما که خرابترین مریضا باید پیشروی زیا باشه. تمامش مانیتور داره. خرابترین مریضا در پیشروی خودشان باشه که مجرد مریض در ویتک یا ارس رفت عاجل باش کمک شد. یک اتاق بسیار کلان است سی سی. خب مریض به شکل اسکیمی داره، ببینید خوب متوجه باشید. و چی وجود داره؟ سی دپرشن داره، میگیم اسکیمی داره. در اینجا سعی کنین یک داره اکستراستول بتینی آمده. یک وارنینگ. چراغ سبز است و چراغ نیمه سرخ. براتون میگه که امکان داره از این بدتر شود. مجرد یک باز پس سیستم نرمال کنترل به عهده گرفته، در اینجا که رفته و رفته. ببینید آلی چی است؟ ای ونتریکولار فیبریلیشن است، بدترین سناریوی که شما می‌بینید. اما بدترین سناریوی قابل کنترل. در اینجا دقت مریض ارست است، هر نقطه قلب فیبریلیشن تزلزل می‌بینید. قلب ما که اینطور حرکت میکرد، به این شکل قلب حرکت میکرد، حالا این قلب فقط هر نقطهش میلرزه. حالت تزلزل است، فیبریلیشن. دیگه در این حالت نمیتونه این خون پامپ کنه. فقط شور میکنه، الکتریکال اکتیویتی داره و در حقیقت اگر بگیم میام پی ای است، فازدار تعریف ای نمیه، اما واقعا نمیتونه. فعالیت برقی وجود داره، فعالیت مکانیکی وجود نداره. چرا؟ تمام قدرت قلب در تقلص با هم بودنش بود. سینکرونایز کانترکشن، همزمان با هم 1 2 3 به این شکل بود. حالا نیست. ببین این حالت دو سایز برام ونتریکولار فیبریلیشن یاد میکنن که برام کورس یاد میکنیم. چرا کورس میگیمش؟ دو نوع ونتریکولار فیبریلیشن داریم، هر دوش کلاپس است. کورس کیورسا برجسته، فاین کیورسایی که صحیح فهمیده نمیشه. دسته این قسمت این فایل است تقریبا. و دیگه اسلاید دیگهش میباس میبینید شما حتی اگر فاین با اسیستولی تشخیص تفکیک بسیار مشکل است. که فکر میکنه که آیا ویف است مریض یا اسیستولیست. اگر اسیستولیست شاک نتید، اگر ویف است شاک بدید. این نکته خوب متوجه باشید که قاضی‌ها یادداشت بگیرید. هرگاه شما مشکوک شدید که مریضتان فاین ونتریکولار فیبریلیشن است یا اسیستولیست، اسیستولی که نباید شاک بدید. فیبریلیشن که شاک لایف سیوینگ است. چی باید بکنیم برای ذاتون؟ شاک بدید. شاک بدید. اگر اسیستولی بود شاک اسیستولی رو بدتر نمی‌سازه. اما اگه ویف بود کار بحث داشت. فهمت درست بود. با خود دولت با شاک بدید. حالا این چیز خیلی کورس فیبریلیشن است که دیگه شما می‌بینید که یک سالم یک ریتم نرمال یک اکستراستول میه و بالاخره منتج به ویف بشه و منتج به ارست بشه. مریضتان به ظرف کمتر از ثانیه‌ها اسیستولی ارست میته و اگر کمک نکنین جای میشه که اینی بحثی است که ما شما ایسیلیس اینجا بلد میکنیم. اینی مریضتان زیاد الیجیبل هستن برای احیای مجدد قلبی تنفسی. شیبایش براتون آوردیم. نرمالی ما یک تا قماندان داریم در قلب خود ایسی نود. از اینجا بطمه یک جنریتر داره قلب ما، بعد تولید میشه و در دو زینات با بطینات اینیم یک مرکز کنترل میکنه. اینیم یک مرکز که در رایت اتریوم قرار داره. برام اس ای نود سینو اتریال نود. اما در ویف چی میشه؟ امکان داره اس نود بیچاره کار خود بکنه. اما یا اینقدر یاغی شدن هر نقطه بطین یک سیاله تولید میکنه و
از 300 400 500 تا 600 ساله از خود بطینات تولید میشه. هیچ کسی به کسی دیگه مجال نمیده. هر نقطه جدا رو شور میکنه ولی درست. یعنی شیمای ونتریکولار فیبریلیشن همون تک شیماست. منطق دیسی شاک هم دوستای عزیز بازم اینجاست که یادتان نره در روزی که ما روز شنبه یک شنبه بخیر ماشین دیسی شاک براتون دست میتم. هدف ما چی است؟ این جای خوب بر حق، این ناحق. ما با یک مقدار زیاد برق خوب و خراب سپرس میکنیم. باز میگیم خب توقع ما این است که اون جایی که بالاترین ظرفیت تولید سالم داد بانک رو بیدار شود. منطق دیسی شاک همیست. این یک شیمای ونتریکولار فیبریلیشن است که در اینجا با جای اینکه از یک نقطه برق تولید شود و برق به نقاط مختلف قلب برق تولید میشه. با اون خاطر است که به اون حالتی که شما پیشتر میبینید ایجاد میشه. این گراف یک فاین ویتر دیگه اسیستول، اما فاین ویف است. یادتان باید کسی تشخیص تفکیرش رو میکنه. ارزش یک چیز است. در دوش روز خود ضایع نمیکنیم. در دوش نمیشه که مریض ما در این گراف ما ببینیم و بگیم که خب باش که وارث است نیست چرت بزنیم خوبی از اینجا بتن من چه گفتم از اینجا بتن. تایم از گولد. حتی یک ثانیه طلا است. سر مریض استخاره نمیکنیم دا کسی. اولین چیزی را که در این گراف ما رول اوت باید بکنیم نه اسیستولیس نه وی اف. چی را باید رول اوت کنیم؟ اسید میگم. اسید جان. نه ما میگم که وقتی شما این گراف دیدید و مریض پیش روی افتاده. نه شما پشت اسیستولی بگردین نه پشت وی اف. اول چیزی که باید ببینید چی شده نباشه. مشکل صحیح. تکلیک کردن. دید مریض خطا خورده. نشد کسی ماش خاطر سنسیپالتا ما میخوایم چه کنیم برنامه داریم انتراکتیو برنامه داریم پرکتیکال برنامه نیست که مثلا جبر باشه و پخپو کنه باشه و یا تکرار کنه بریم. ما میخوایم چه کنیم مریض پیش روی شما افتاده در گراف شما متر چیز میبینید در مانیتور میبینید یا در ای جی میبینید الک مریض ویف الک مریض نه فاین است شما دیگه تو بگید نه این اسیستولیس نه فاین است نه استولیس یک وقت کنید که مریض درک کنه لیدش خطا خورد تکنیکال نه چرا ولی در نظر نمیگیره موضوع تکنیکی اول سعی کنین ایزی اپروچ و من وایزر اپروچ نیست. اگر مریض چشمش واز از طرف دارسل داره و این گراف میبینید این ویف نیست دیگه این تکنیکال نه در جریان عملیات هستین شما عملیات کرده میرید مریض جلد شرق میکنه یا خطا میکنه یا پید درست نمانده در این صورت و مریضتون خصوصا چه وقت کانفیوزن میشه شما مریض انستزی داده نمیفهمید که این مریض زنده است یا شعور داره یا حالت شعوری نداره. اگر مریض بیدار حالت عادی باشه زمانی که دویه فره شعورش زائل میشه شما میفهمید چی گپ شد. اما اگر مریض زیر عملیات باشه چطور میفهمید؟ خب یقینا یا تنفس هم میبینید یا نبض کروتید هم میبینید. اگر نبض کروتید درست بود و این تو گراف بود به این معنی که میبینید خب عملی داره فشار میده لید پس جای خود همه چیز جور میشه یا ماشین سویچ میکنه از لید یک در لید دو از لید دو در لید سه. اگر لید یک دست راست خطا خورده باشه دیگه لید یک دست راست ثبت نمیشه و به خاطر چنجش کنین به لید سه که دست چپ و پای چپ ثبت کنه و به خاطر شما میتونید مشکل تکنیکی اول با زودترین فرصت استفاده کنید. اما اگر مریض پیش روی شما خواب بود شما گراف میگرفتین طرفتان سعی میکرد و همه چیز جور بود یک دفعه شخ ماند و رفت و این چیز دیدین دیگه موضوع استخاره کار نداره. اون تکنیکال پوینت نیست تکنیکال ایرر نیست او دیگه چی است زیاد مریضتان در ویف رفته. برون اگر در گراف امیر شما دیدین و توهم با این کلاپس بود نبض نبود تنفس نبود و حالت شعوری مریضم مختل بود یا حالت شعوری نداشت نو پلس نو بریت نو کانشس یا انکانشس استیت و این گراف بود این ونتریکولار فیبریلیشن است. عاجل سی پی آر شروع میکنیم و در صورت ماشین موجود ماشین مریض را شاک میدیم و مریض را میخوایم که دوباره احاطه بکنیم. ببینید یک اسلاید جالب است. مریضتان در ونتریکولار تاکیکاردی پلیمورفیک آمده صحیح مونومورفیک آمده پلیمورفیک شده و در ویف رفته و بالاخره اسیستولی شده. یعنی اگر کمک نکنیم یک وی پی سی یک برادیکاردیای شدید منتج به وی پی سی یک وی پی سی ونتریکولار پریماتور بیچ ساده که در نظر ما ساده است منتج به کاپلت و وایجیمینی و سالبوریتل میشه اون منتج به ونتریکولار تاکیکاردی میشه. مونومورفیک امکان داره پلیمورفیک شود امکان داره مستقیم به ونتریکولار فیبریلیشن بره و آخر ونتریکولار فیبریلیشن هم وقتی قلب اگزاست میشه استات میشه دیگه نامش بیماری اسیستولی موضوع دیگه شاک ما کارایی نداره گریه دست بدن دار میشه
اما بازم براتون میگم اگر دی حالت مریض رفی به ایمان نیست دیگه ما پیس میکر ندارم که مریض کمک نمیکنم. بهترین کمک با شما میبینین ما که شورا داریم دی سیلس الان درس شما شروع نشده کسا این درسایی که ما شما میخوانیم این فقط یک برنامه رفرش است ما میخوایم شما رفرش شوید. برنامه اصلی ما برنامه Tips and Tricks of ECLS یا Science of ECLS است که در روزهای بعدی میخوانیم. در اونجا باز میبینید شما که best ECLS starts with best BLS یعنی تمام مشکلات دنیا یک طرف تنفس دادن و چیز کامپرشن شما یک طرف و خود دوال شما مریض کمک لازم هم برش میکنید یا progression of VT to VF and asystole. خب میریم پیش میریم در این سلاید ما تقریبا 4 پاتولوژی را آوردیم. اینجا رو ببینید هم شما خواندید اینو ببینید اینو ببینید و اینو ببینید. اگر تکلیف بخونیم وقت زیاد ضایع میشه. دالت اول A یک مونومورفیک ونتریکولار تاکیکاردی است. این B را که میبینید ونتریکولار فلاتر است. ونتریکولار فلاتر و فیبریلیشن اول تاکیکاردی کنتروورشیال است. یگان جا میگن هیچ کوشش نکردیم. امی ونتریکولار تاکیکاردی مونومورفیکی که ریتش بسیار زیاد شد تا 300 رسید فلاتر بود. در حالی که در تریو شما دیدین فلاتر وی فون داشتیم که یکی جدا رو خواندیم. و اینی سی تای پلیمورفیک ونتریکولار مونومورفیک تاکیکاردی پلیمورفیک تاکیکاردی ونتریکولار فلاتر ونتریکولار فیبریلیشن. یقینا اینی چانس داره که دینامیک مینتین کنه فشار داشته باشه مریض. این چانس داره که سرش فکر کنیم دوا بدیم اما 1 2 3 کیس هیچ شانس دوا نیست. مریض باید سی پی آر شود مریض باید چست کامپرشن شود مریض باید شاک و تا خود شاک باید دیده چی کنیم کانورت کنیم و بالات نرمالش بریم. اینی از 3 تصویرهایی است که دیگه مریض حتما کلپس هست فشار نداره و باید چی بگیره شاک باید. خب تا اینجا چیزایی که ما شما خواندیم همش تاکیاریتمیا بود و اینا ایجاب کاردیوپالمونری ریسایتیشن یا سی پی آر میکنن و در این زمان احیای مجدد. حالا پیش رفته بریم. در اینجا میبینیم سعی کنین یک گراف دیگه رو بکنم میدیم. اگر خستم شده باشین 10-15 دقیقه دیگه دست بخوریم که چطور خلاص شده. خب اسینود ببینید پی داریم کیوارز داریم تی داریم باز فاصله از پی داریم کیوارز منظم همونطور همه چیز نرمال است. همه چیز نرمال است. خب ضربان قلبم 300 150 100 75 60 50 40 30 حدود 20 تا 30 ضربان قلب. ساینس هستیم بله. ها؟ کیوارز نرمال است بله. اوزاین بوتایلات کنترل میکنه بله. چی شده؟ سکت ساله از جای مشخص پانچه گرفته از راه مشخص رفته اما به اندازه مشخص نیست. در اینجا نرمال نیست. در حدود 30 ما گفته بودیم حداقل از 60 پایین نباشه. بنابراین یک دیسریتمیز دیگه اریتمیز یا بینظمیز چه اسم بینظمیز؟ ساینس از کجاست؟ از ساینس. چیز؟ برادی. اگر ضربان قلب از 60 کم شد ما میگیم برادیکاردیا. اگر 100 بالا شد میگیم تاکیکاردیا. برام خیلی تاکیکاردی کجاست؟ از ساینس. چطور بفهمیم؟ موجی پی وجود داره. دیگه چی میفهمیم؟ که کیوارس قبل از خود یک داره پی داره. وزایات بوتایلات فعال کرده. برام ساینس برادیکاردیس. آیا شاک کار داره؟ چی کار داره؟ تکیه کار داره؟ مراقبت کار داره؟ چی سبب شد که ضربان قلب از 80 یک دفعه بیاد 30؟ اگر غرض نگیریمش او سرنوشت پیشتر دچار میشه. یک وی پی سی پیدا میشه و میره باز در وی اف. چرا بوتاین اوسایش بسر میرسه؟ میگه 20 مرتبه برکره که یک دقیقه روان میکنی به جای 80 مرتبه بابا کفایت نمیکنه. یک میرا خودش فعال میشه. که فعال شد تماشا میمونیم ونتریکولار تاکیکاردی ونتریکولار فیبریلیشن. او خاطر اینو دست کم نگیرید. همیشه پروبلمای بسیار جوسی است که سبب مشکلات بسیار کلان میشه. خب حال ببینین این میشه که ساینس برادیکاردیا. ساینس برادیکاردیا شاک کار نداره. ساینس برادیکاردیا برای فعلا میگم مثلا پیس میکر کار نداره. اول چی میکنید شما کاز پیدا میکنید. آیا بیتا بلاکر داده بودیم؟ مریض یک دانه متوپرول ما برش دادیم. اتینولول دکتر سبا مسلک دیگه ام داده که دو شفاخانه دیگه رفته. بدون اینکه تاریخچه مریض بگیره کل ما گنگ سیستم کانسولتیت هم نیستیم. ما برش متوپرول داده و اتینولول داد. شاید خودشون در خانه یک دوا که دیگه داشته باشه سه دانه بیتا بلاکر یک جای گرفت مریض پیدا کنه. برای منطقی است که اندرلاین کاز چیز اووردوزیج بیتا بلاکر. چی باید بکنیم؟ خب دوا را قطع میکنیم یک. مریض بستر میشه دو انتاگونایز میکنیمش. خب گلوکاگون هم میفهمید انتیدوت بیتا بلاکر گلوکاگون که گلوکاگون نیافتیم که بسیار قیمتی است کلسیم کلراید که او رو نیافتیم سیمپتوماتیک تریتمنت میکنیم. سیمپتوماتیک تریتمنت ما چیست؟ اتروپین خود داره. اتروپین بتن مریض ضربان قلب کوشش کنید که چی کنید؟ زیادتر بزنید. بدون به این اساس ما میتونیم اینو بسیار ساده با یک منطق خود با توسط همین منیجمنت دوایی
چی بکنیم؟ اصلاح بکنیم که این در حقیقت یک ساینس برادیکاردی است. و این هم یک کیس دیگه است چنین براتون آوردم که سعی کنین یک مریض است در بالای که ساینس برادیکاردی داره، اینیا کیورسای ما است و تقریبا 1 2 3 4 5 6 تقریبا 7 بعد از هر 7 یعنی بعد در هر 1.5 ثانیه مریض یک دفعه قلبش استارت داره. در ضربان قلب در حدود 40 است. چرا پیدا شده؟ مریض اینی فکر کنین یک لید 2 یا 3 یا ای وی اف است. مریض استیلیویشن داره، مریض مای است، اینفیریور وال مای. کسایی که اینفیریور وال مای داشته باشن شریان کرونری راست سیستم اسنود و ایفنود ما رو برق میده، خون میده. زمانی که شریان کرونری راست بند شود هم قسمت پایینی قلب مسام اسمی میشه و هم برادیکارد میشه مریض. خب اینا به این حالت اگر ما این یک ساینس برادیکاردی جمع امای است، امای که کار نداریم، ساینس برادیکاردیش کار داریم. در این حالت هم با شما میتونیم که اتروپین بتیم به مریض بود. با دادن اتروپین اگر فشار مریض کاملا داون بود، دوبوتامین اگر نبود اتروپین، با دادن اتروپین مریض را کنترل بکنیم. یک ساینس برادیکاردی است. خب پیش میریم، وارخطا نشیم و شما فقط جای در نظر میگیرید که ما بر شما توسط پوینتر نشان میدم. این مریض ما پی داره، کیوارس هم است، خوب مطالعه باشید. بعد موجود چیز باز پیز باز کیوارس است باز چیز. فاصله های پی آر سعی کنین تقریبا نرمال است. این خطای آبی درسته که رسم کردیم براتون ببینید همش یک برابر است. پی آر انتروال ما فیکس است یا نیست؟ نشان میده که سایله از اوزین با بوتین در یک زمان مشخص آمده. اوزینات بوتینات فعال ساخته. درست است؟ ساینس ریتم است. اصلا با کیوارس های ما نرمال است. بیزل شیپ نیست. صرف مشکل در کجا پیدا شده؟ ما شما گفته بودیم در حالت نرمال ایوی نود ما یک فیلتر طبیعی است که عمق سایله را نگاه میکنه که به اصطلاح باش که اوزین تخلص کنه که باز بوتینات تخلص کنه. بوتین دولت استرخاء باشه یا ریلکسیشن باشه، اوزین تخلص کنه باز بوتین تخلص کنه. شما تو فکر کنید که یک دو پدیده را براتون یاد میکنم. ما یک بخش سکیوریتی داریم، شما رو تلاشی میکنه با خاطر اینکه مسئول باشه. شاید تلاشی بسیار ساده. اگر باز کورتیتون هم بکشه و باز بگه بوتتون هم بکشین و باز یک دفعه شما باشین و باز یک ماشین برای دیگه ماشین، آیا شما اذیت نمیشین؟ این سهله که از حسین با بوتین انتقال میشه یک فیلتر ساده شما برای با بوتینات. اگر این بیش از حدی پروسه فیلترینگ بسیار بیروکراتیک شد، بسیار طولانی شد، پرولانگ شد، فیلتر شد بازی میشه که دردسر و اذیت، آزار دادن. و به خاطر است که نورمالی توقع میکنیم که سیاله از بوتین از اوزین با بوتین در کمتر از 200 میلی سکند باید انتقال کنه. ارگا سیاله از اوزین با بوتین در بیشتر از 200 میلی سکند یعنی از یک مربع کلان ارگا فاصله پی آر یا پی کیو از یک مربع کلان، این مربع کلان همیست که در حدود این یک مربع کلان ما 200 میلی سکند است یعنی 0.2 ثانیه است. نه ارگا این فاصله پی آر انتروال ما بیشتر از این دقیقه این برای فرست دیگری ایوی بلاک یاد میکنیم. سیاله برای که از اوزین با بوتین ما بسیار معطل شد. از 200 میلی سکند اگر زیاد شد بلاک است. چی رقم بلاک؟ بلاک اوزینی بوتینی. یک وقت خودم من مسئول بودم دکتر شاید سفری بس همی بوده که بشه این بود با الفاظ تشریح شد که برای ما قابل فهم باشه. ما میگیم ببینیم سیاله که از اوزین با بوتین میره با طول نره. یک فیلتر شوه یک لحظه باید بگیریم یک دقیقه باشه که می بوتینات اوزین خوب تخلص کنه بوتین پر شو منطق شمیست که بوتینات بتونه از تخلص اوزینات چی کنه استفاده بکنه. و به خاطر خداوند این وینود کمی تنبلتر ساخته که سیاله کمک معطل که باز انتقالش بده. اگر این تنبلی بیش از حد شود و قلب دردسر میشه باز نامش ما میمونیم ایوی بلاک. کی در حقیقت ایوی بلاک چی مونه؟ اتریو ونتیکولار بلاک. یعنی سیاله از اوزین با بوتین کمک دیرتر رفته. 3 نوع بلاک های اوزینی بوتین است. درجه 1 درجه 2 درجه 3. شما باز ببینید درجه 3 یک فاجعه است به خاطر که هیچ اوزین با بوتین سیاله انتقال داده نمیکنه. به جای بعد از اوزین با بوتین نمیره. در حالی که در درجه یکش میره اما دیرتر و بسیار ساده است که در پشت ازی حتما کدام دواست یا دیوکسین است یا بیتا بلاکر است یا کدام دوایی است که ضربان قلب سلو ساخته امور توقف بده مریض خودش جور میشه. ضرورت به این نوع تداوی و یک نوع تشخیص هم کار نیست. هیچ نوع کمک عاجل هم کار نداره این مریض. فهمیده شده این سوال نیست؟ ببینید فقط فاصله پی کیو آر است. گفته بودیم دیجا اوزینات فعال میشه. اسلاید اول به خاطر براتون جور کردم. دیجا سیاله میاد ایوینود در کمک معطل میشه. وقتی با بوتینات رسید کیو آر ایجاد میشه. یعنی فاصله طولانی میشه. به این معنی نشان میده که مریض ما یک فرست دیگری ایوی
بلاک داره، چیز خاصی نیست. دواش می‌بینیم اگه بیتا بلاکر بود، اگه دادوکسین بود، اگه دلتیازین بود، اگه وراتامیل بود، اگه امیدورون بود، اون چی میکنه؟ توقف بده مریض ما خوب بشه. خب پیش بریم. ببینید باز اینو در نظر نگیرید. پیش بریم. در سلاید پیشتر سیاله هر چی بود تیر میشد. اما با مشکل. میتونه بود که بیخی مانع وجود داشته باشه. در اینجا ببینید. این فاصله رو سعی کنید پی وجود داره بله، کیوارس وجود داره بله. پی آر اینتروال ما رو ببینید در حدود 1 2 3 خانه. یعنی در حدود 60 باشین 120 میلی سکند. در اینجا سعی کنید چی شده؟ کمان شده نه. ببینید در اینجا فاصله پی با آر. واسه که نمیشه دیگه نمیتونم. باید باشم نشون میدم. ببینید در اینجا پی آر یعنی قدر. در اینجا پی آر ما پرولانگ شده، کمتر شده. در اینجا مثلا ساله از اوزاین با بوتاین در حدود 120 میلی سکند تیر شده. در اینجا ببینید تقریبا در 240 میلی سکند تیر شده. زیادتر شده. در اینجا ببینید شاید در 1.5 تقریبا یا 2 مربع بزرگ که بیشتر از اون تنبل شده میره. تا زمانی که یک جایی میبینیم که پی وجود داره اوزاین فعال شده، ما توقع داشتیم بعد از اوزاین با فعالیت چی رو می‌دیدیم؟ بوتاینات رو می‌دیدیم. فعالیت بوتاینات در ای از چی می‌فهمیم؟ از کیو آر اس. برای اینجا می‌بینیم که اوزاین فعال شده اما بوتاین فعال نشده. سیاله در اوزاین تولید شده با بوتاینات انتقال نشده. پرابلم در کجاست؟ در ایوینود چی کرده؟ یک سیاله رو بیخی هیچ انتقال نداره. کاملا انتقال نداره. برای اینو میگم که یعنی بیت دراپ شده. یعنی یک جریان برقی از اوزاین با بوتاین اصلا نرفته. اصلا انتقال نکرده. برای اینو به نام بلاک‌های درجه دوست تایپ 1. تایپ 1 همونست که با تدریج ایوینود نرمال است، تنبل میشه، تنبلتر میشه، تنبلترین میشه و هیچ قابل انتقال نمیشه. برای نظر به او باز ما میتونیم که اصطلاح کنیم که 3 1 4 1 2 1 مثلا 1 2 سه کنیم 1 2 3 داره را انتقال داد 4 ما ندارست. میگیم 3 1 بلاک یا 4 1 بلاک و میتونه 1 2 تا انتقال بده یکی انتقال نده. در صورتش گپایی که دیگه مهم است که انتقال اینی پی آر اینتروال با شکل تدریجی آهسته کلان میشه بالاخره پی داریم کیو آر اس نداریم. اوزاین تقلص کرده بوتاین تقلص نکرده. اینو میگیم بلاک درجه 1 موبایل تایپ 1. ببینید درجه 2 بلاک سکند دیگری موبایل تایپ 1. در اینجا ببینید چی است. در اینجا ببینید سکند پی کیو آر اس پی کیو آر اس پی کیو آر اس فاصله چطور است برادر؟ نرمال است. در اینجا فکر کنید پی کیو آر اس یک دفعه ببینید در چی شده. پی داره کیو آر اس نیست. کیو آر اس وجه بود نیست. پی داره کیو آر اس نیست. پی داره پس کیو آر اس پیدا شده. ایوینوت آن تنبل میشه. دلش شد انتقال میده، دلش شد انتقال نمیده. این بسیار وضعیت خراب است. بیشتر ما برای فکر کنیم میتونیم تدابیر داشته باشیم که آهسته 120 میلی سکند زمان وقفش بود، 160 میشد، 240 میشد، دیگه شه باز انتقال نمیداد. دیگه چی رقم است؟ هیچ کل چیز نرمال است. آنم یک دفعه ببینید که ایوینوت سریع انتقال نمیده. چرا خطرناک است؟ دیگه باز ببینید پس انتقال بده. اگر می تاخرش انتقال نده. و ایوینوت هیچ سریع انتقال نده. اگر میراق از بوتاین شروع نشه مریض ما ارست است. به مخاطر است که باز دیگه اکثرا چانس خوب نیست وقتی که اوزاین از بالا سریع نمیاد از پایین یک میراقک شروع بشه. اما اگر شروع نشه مریض ارست است. به مخاطر این بحث جنجالی است، قابل تشویش است و این دست کم نمیگیریم. برای اینی بلاک درجه 2 رو خیلی ما چند نوع بلاک شد. بلاک درجه 1 که فقط کمک تنبل میشه. بلاک درجه 2 که تدریجی زیاد میشه. و گفتم که موبایل نام تایپش است تایپ 1. این موبایل تایپ 2 دیگه چی میشه سعی کنین اصلا پی آر اینتروال تغییر نمیکنه. یک دفعه میبینید که مریض داره کیو آر اس نداره تا پی داره. اوزاین حرکت کرده بوتاین نکرده. این یک درجه خطرناک بلاک است و امکان دارد قلب ایستاد شود سرش انتقال نکنه و قلب ایستاد شود. این به نام موبایل تایپ 2 لاک میکنه و دیگه ببینید پی اس کیو آر اس است. پی اس کیو آر اس نیست. پی اس کیو آر اس است. پی اس کیو آر اس است. پی اس کیو آر اس نیست. پی اس کیو آر اس نیست. باز پی اس کیو آر اس است. دلش شده انتقال شده، دلش شده انتقال نمیده. سهل از بوتاین در اون جای تیر نشده. اینو میگیم بلاک موبایل تایپ 2 که در اینجا در حقیقت ضربان
اوزاینی ببینین باز پیا بیخی نرمال است. اگه گیج جور کنین پی تمام پیا رو ببینین فاصلهشان فیکس است. اوزاین کار خود درست انجام میده. هر مشکل از در کجاست؟ در ایوی نود. برای اینکه بگیم بلاک ایوی بلاک بدون شکلش موبایل ست تایپ 2. میگم دیگه باز میگیم دو کسب اگر شما یک کسی نشته میکنه میگه خواندن ECG پالیدن سوزن در کوت کاز. یک سوزن شما در کوت کاز. زیادم نه تاثیر از دیگه. او میگه اگه ما تیپس و تریک داشته باشیم بدون مکانیزم داشته باشیم میتونیم مثلا بازی بکشیم. اگر روز یک دانه کار رو جدا کنه شما اون سوزن رو بکشید. در جای بسیار آسان است. اگر شما سیستماتیک برین هیچ کانفیوز نباشین. در از گراف کسی براتون بده بپرین کار چی است. چرا با خطا شد؟ خب همون گپای 6 استپ ساده رو هر روز تکرار کنید. ساده رو براتون روان کردم نه؟ در اونجا ببینید پی داریم بله. هیچ پرسیجرش من نمیگم که چی گپ شده. پی داریم بله. خب شکل صحیح است. اوزاینات فعال شده بله. کیوارز دارم بله. پی آر اینترول چطور است؟ یا یادداشت میگیریم. چه کس 1 2 3 4 5 6 تقریبا 2 مربع 400 میلی سکند. شاید یک فرض دیگه بلند باشه. اما زود فتوا نمیتون پیش بریم. خب این چیز خیلی خب این یک چیز این چیز یک پیس این چیز این خیلی موجه ولی اضافی است. اینه یادداشت میکنم اضافی است. این تی است. ما توقع داشتیم که پی داشته باشیم کیوارز داشته باشیم تی داشته باشیم. پس پی داشته باشیم کیوارز داشته باشیم تی داشته باشیم. نه همین کار سایکل همونطور ادامه پیدا کنه. حال میبینید اینجا یک موجه اضافی است پی. خب باز این خیلی چی است؟ اگر این پی است کیوارزش کجاست؟ خب با شاید بگیم که موبایل تایپ 2 باشه. نه؟ موبایل تایپ 2 باشه. یا کامپلیتیو بلاک است. کامپلیتیو بلاک چیست؟ رابطه بین اوزاین و بوتاین کاملا قطع شده. اوزاینات خودش بوتاینات خودش. ظرفیت تولید اوزاین حدود 80 بیت پر منت بود. یادتان است؟ نه؟ انترنسیک. ظرفیت تولید سیاله در بوتاینات حدود 20 تا 40 بود. با هر 3 بیت ازی بوتاین یک تخلص میکنه. رابطه بینشان قطع شده، بلاک شده، دیوار بدلی. فهمت درست داره. حالا ببینیم این چی است. چطور پیداش میکنیم؟ اول خود بهتون نگم که یک کامپلیتیو بلاک است. ایشو بالا بپرسید. چطور بفهمم کامپلیتیو بلاک است؟ چطور بفهمم موبایل تایپ 2 نیست؟ تایپ 2 بود که یک دفعه انتقال میاد. ما تو بازم استدلال میتونم که در اینجا انتقال داره سر داره. در اینجا انتقال نداره، در اینجا انتقال نداره. خیلی پی ازی کجاست؟ بدون بسیار منطقی است که اتر حساب بکنیم. پی انتروال آر انتروال ببینیم. حالا اینجا چی میبینیم؟ شما خودتان تصور بکنید. فاصله بین کیوارس ها صحیح است یا نه؟ مساوی است. فاصله بین پی ها را صحیح کنید. مساوی است. اما پی با کیوارس خود هیچ رابطه نداره. تصادفیش خورده. خیلی این پی انتروال اگه این چی است؟ از این کجاست؟ بنان پی انتروال فیکس آر انتروال فیکس ریت اوزاینی بالا ریت بوتاینی کم یس کامپلیتیو بلاک. در کامپلیتیو بلاک دو کسر جنجال در کجاست که آل اوزاینات فعالیت برقی داره. در بوتاین یک جای مقصد فعال شده، یک جنراتور رو خورده روشن کرده و با بوتاینات که پمپ اصلی بدن ماست خون میته. هر لحظه امکان داره این جنراتور استارت شود. این ماندیتری نیست، حتمی نیست و جنراتور اصلی نیست. استارت شود وقتی که بوتاینات استارت شد قلب استارت است. اینا دیگه ما میپالیم مواد خاص چیست؟ آیا اووردوز بیتا بلاکر، آیا اووردوز دایجوکسین، امیدارون و سامتین بار، هر چی که است. یا ای که در بیت یک انفارکشن ایجاد شده. هر چی بود کامپلیتیو بلاک اول یک تداوی فارماکولوژیک میکنیم، مریض دوایش رو میبینیم که چی است، اون رو قطع میکنیم. باز بعد از اون نشد مریض باید بره به طرف پیسمیکر دائمی یا اول تمپورری و بعد به طرف چی بره پیسمیکر دائمی بره. برای یک کیس کامپلیتیو بلاک است که هم در بالا شما میبینم دیگه ببینید فاصله پی سعی کنید فکس پی رو میبینید یک شی خورده یک پی ما دیگه دفن شده اینجا پی فاصله پی رو گیج براتون جور کنید اسلایدر رو براتون روان میکنیم سعی کنید تقریبا 1 2 نیم خانه بین تمام پی است با کیوارسایت کنیم 1 2 3 4 5 6 یا 7 خانه بین کیوارسایت است. آر انتروال فیکس پی انتروال فیکس اوزاینات برای خود بوتاینات برای خود که میگن اترو ونتریکولار دیسوسییشن. سابق ما داشتیم اترو ونتریکولار اسوسییشن. حالا دیسوسییشن است. برای یک کامپلیت ایوی بلاک است که یک کیس لایف ترتنینگ است و مریض ما اگریسیو مدیکال منیجمنت ورسوس پیسمیکر کار داره یا پیسمیکر کار داره یا تداوی جدی داخل اتاق سی سی او.
دو صورت دیگه است کم است که رو میخوانیم ببینید اینجا پی وجود داره کیو آر اس هست تی است اما اینجا یک خطک است و پیش تو شما تکریشن نیستید شما کلینیستر هستید از مثل طور شکل هستید مثلا میگه من یک عملیاتم شده خول اسادت آوردی نخه یه عملیات امکان داره والو قلب تبدیل شده باشه امکان داره استنت شده باشه امکان داره پیس میکر شده باشه متوجه هستید کسی اول خب مالی فیزیکی میکنیم جیب پیس میکر اکثرا در طرف چپ جور میشه تاچ میکنیم قسمت مریض میبینیم که یک ساختمانک است فلزی و تاچ میشه این پیس میکر است بعضی ما پیس میکر داریم چرا پیس میکر در اینجا میمونن و از طریق خود انفیریور از ساب کلاویان وین داخل رایت اتریوم و رایت ونتریکل میبریم وایلشن خب حالا این گراف دیدین چی است این گراف برای ما نشان میده که در حال تا دی پیش دیگه سر پای دیگه برم دو تا پیس میکر ما داریم دوستان یکی سینگل چمبر دابل چمبر سر بسای ها سی تی وی نمیریم سینگل پیس میکر امی است که مثلا یک مریض اسینودش کار نمیکنه اسینود تنبل شد از کار رفت یک دانه وایر میبرن دمی رایت اتریوم میمونن از طریق سیستم واریدی اپروچ میکنن دیگه یک شک میشه ماشین پیس میکر دیگه مونده میشه سب کلاویان ویل میگیریم اگر تعقیب کنیم میره در سوپیر ویل کما کجا میریم در رایت اتریوم صحیح است و این ترتیب میاد در رایت اتریوم خب اینا در رایت یک دانه وایر پیس میکر یک دانه وایر پیس میکر مثلا این حلبه است left ventricle right ventricle این tricuspid valve و اینی هم سوپیر ویل کما اینی هم سب کلاویان وایر داخل میکنیم می چک جای وایر هوک میکنیم این ویرود در صورتی که ویرود جور باشد کار اسینود هم میخوایم بکنیم در این صورت وقتی که بعد به این تولید شد تغییر کار اسینود میشه بعد با بوتایلات از طریق این ویرود انتقال میشه از طریق سیستم طبیعی بدن ما این میگن سینگل چمبر پس میکر یا سینگل وایر پس میکر در کدام حالت مانده میشه در حالتی که مریضا اسینودشان مشکل داشته باشه اگر مریض هم کامپلیتلی بلاک باشه و شما اینجا پس میکر وارین چی بدن بوتایل میکنه در اون صورت مجبور هستین یک وایر در اتریوم بارین و یک وایر دیگر برین در رایت ونتریکل بارین و اینا رو با هم اسوسییت کنیم و زین ای بک میتر بوتایل ای بک میتر میگیم داون چمبر پس میکر در گراف چطور میفهمید سعی کنین اینی رو پس میکر سپایک میگن پیش از هر پی یعنی اول برق آمده باز اتریوم دیپولارایز شده باز ونتریکل توسط اتریوم دیپولارایز شده و در اینجا تفاوت چه می‌بینید پیش از پی هم شما یک اسپایک دارین پیش از کیوارس هم یک اسپایک دارین این خطکی است و کیوارس تان هم واید است اینجا کیوارس نرمال است چرا سیاله از راه کوچا رفته کیوارس واید است بله این داول چمبر پس میکرد این سینگل چمبر پس میکرد ما چند نوع پس میکرد داریم چند نوع ریتم داریم ساینس ریتم جنکشن ریتم ونتریکولار ریتم و پس میکر ریتم اگر که تقسیم میکنیم میگیم نیتیو ریتم artificial ریتم ریتم طبیعی ما یا از سینوت است یا از جنکشن است یا از بوتاینات است و ریتم مصنوعی توسط ماشینی است که مصنوعی ما میتونه برای مریض خود بانیم این ماشین میتونه اسم امید ویدایش از سطح جلد جابجا شود مثل می پدای ECG میتونه داخل قلب بریم و داخل قلب بانه بشه خب این پس میکر ریتم است و بالاخره سناریوی بسیار خراب همین سناریو است که دیگه بازم دوستان عزیز خستم شده باشید ریت نو پی نو کیوارس نو هیچ چیزی وجود نداره هیچ چیزی وجود نداره باز وار خطا نمیشیم کلینیک مریض هم میبینیم اول تکنیکال ایرر این فلات لاین ویو یاد میکنه فلات لاین میگن یا فلات لاین ECG خط هموار در اینجا یا ایتو شده که لید دیسپلیس شده لید خطا خورد اگر مریض ما جور بود چشمایت رو باز میکرد همراه ما صحبت میکرد و این ECG دیدیم میدید که اسیستوری نیست لاجیک من محاسبه میکنیم کی محاسبه میکنیم در این صورت میگیم که تکنیکال ایرر است لید دیسپلیس شده اما که مریض توهم با شعور نداره نبض نداره و فشار هم نداره کلاپس است این اسیستوری است یکان دفعه تا در اسیستولی به ایمان قلب دیگه هیچ فعالیت برقی نداره اینطور میشه که شما مریضتان در ونتیلیتر است یا بک میکنید وقتی که تنفس میتین مریض همراه ماشین قلب شور میکنه این تو ماجرا رسم میکنه تو فکر میکنه که وی اف است فاین لاین وی اف همراه تشخیص داده که باید شود او چطور میکنیم اگر فهمیدیم که وی اف است یا فاین شما مثلا یک دفعه بک نکنید ببینید که خط مستقیم رسم شد اسیستولی در صورت اسیستولی CPR کار داره کاردیوپالمونری ریسایتیشن چست کامپرشن
و در صورت ضرورت باید چی شود؟ اسم کشد. در غیر از اون آخرین ریتم می است و در صورتی که کنترل نشود یا دوباره ریسایت نشود مریض دیگه چانس زنده ماندن نداره و در حقیقت اینو ویکتیم میگه، یعنی مرده است. این دیگه مریض نیست، کلاپس است. به خاطر دیگه ما باید سالم را بشماریم و یگانه مریضی که زیاد الیجیبل است همین مریض ونتیکولار فیبریلیشن است. خب حالا گپا رو جنبندی میکنید دوستان. خلاص شد دست این بحث ریتم ما امیدوار پایدار روان میکنیم، ریویو بکنید با هم دست بخونید، به شکل گروهی دست بخونید. ریتم تقسیم میکنیم. ریتم ما شاکبل است، نان شاکبل است. اویی که برادی بود مثل برادی اریتمیا که شما خواندید، فرست دیگری بلاک، سکند دیگری بلاک، ساینس برادیکاردی و به ترتیب اسیستولی یا به هیچ وجه شاک نمیده. بجای از اون ما در اسیستولی باید تسمی کرمانیم بماریم. در صورت صفر. ساینس تاکیکاردی که انستیبل یعنی فشار کتش صحیح باشه. در روان قلب 150 شد کسی شاک نمیده. درست است؟ این مشکل از خاطر تب است، از خاطر هایپوکسیس، از خاطر دواست، او را تداوی میکنیم. آیزولیتد ای پی سی و وی پی سی را شاک نمیده. متوجه باشیم که هیچ یک ای پی سی را شاک نمیده. ما باید تداوی بسنجیم. پتاسیم مریض تعیین میشه، اسیدوز پیچ مریض تعیین میشه، او استرا میشه و کدام دوا بود او را دور میکنیم، کافین دور میکنیم، انرژی درینک دور میکنیم، اما شاک نمیده. امکان داره وی پی سی و مریض زیاد آزار بده، سبب پالپیتیشن یا تکان قلب شود. که زیادتر مریض میگه دلم میره یا دلم گم میشه. او اگه گراف بگیرید شما وی پی سی و ای پی سی میافرید. اما آنچه بحث ما شاکبل ریتم است که در شاکبل ریتم ما اینجا باز نظر به اسلاید بیشتر ببینید دوجا براتون تنها اریتمیا رو نشون کرده بودم. آنجا نشون کردم که پی اس وی تی پاروکسیسمال سوپراونتریکولار تاکیکاردی انستیبل چی معنی انستیبل؟ از نظر همودینامیک انستیبل باشن. مریض تان پی اس وی تی داره، ضربان قلب 2 سال است، فشار تعیین نمیشه. آنجا شاک بده. کدام شاک؟ سینکرونایز باز میخوانیم اینو با شما. مریض تان اتریال فیبریلیشن داره. عادی اتریال فیبریلیشن ما شاک نمیدیم. اتریال فیبریلیشن که اکوت باشه، underlying و structural heart disease مثل mitral stenosis و mitral insufficiency دو نباشه و فشار مریض تعیین نشود. سبب شاک شده باشه. مریض الکل استفاده کرده، مریض کافین استفاده کرده، در ایف رفته. شاک فشار کدش تعیین نمیشه. میگیم unstable اریتمیا، unstable تاکی اریتمیا. در این صورت مریض تان چی باید بگیره؟ شاک بگیره. و می ترتیب ونتریکولار تاکیکاردی که انستیبل باشه، یعنی ونتریکولار تاکیکاردی مونومورفیک اما کتش فشار تعیین نشود. ما چی میتیم؟ شاک میتیم. ما در اینجا انستیبل نشته نکردیم. چرا؟ ونتریکولار فلاتر و ونتریکولار فیبریلیشن نمیتونن استیبل باشن. این با مجرد که بود شاک میتیم. این بود درس بخش ریتم ما شما امیدوارم که استفاده کرده باشین.